در این روزهای خون و آتش، در این شبهایی که نام ایران با صدای گلوله و فریاد و شیون مادران گره خورده، ایرانیان مهاجر و دور از وطن پیامی به هموطنانشان می‌دهند: اینکه بدانید تنها نیستید. این تصاویر بی‌نظیر از خروش ایرانیان مهاجر در تاریخ ملت ما کم سابقه است. تصاویری که از عمق درد و عشق زاده شدند. بیش از 100,000 ایرانی در سرمای استخوانسوز تورنتو در بوران و باد یک پارچه ایستادند، نه برای خودشان بلکه برای شما در داخل میهن. ایرانیانی که تنشان در کاناداست اما روحشان در کوچه ها و خیابان های ایران، کنار پدران و مادران، خواهران و برادران، دوستان و هموطنانی که در روزهای گذشته به دست ضد ایرانی ترین رژیم تاریخ و نیابتی های عراقی، لبنانی و یمنیش در خاک وطن به خاک و خون کشیده شدند. در مونترال و ونکوور هم 10,000 ایرانی دور از وطن برای میهنشان به خیابان آمدند. ساعتها فریاد زدند تا بگویند درد شما را میفهمند. ایرانی ها هیچ وقت چنین همدل و یکدل نبودند. به این صحنه ها نگاه کنید. پرچم های یک دست، شیر و خورشید، شعارهای یک پارچه برای شما. نه از تفرقه خبری است، نه از پروژه های تقسیم ملت. اینجا فقط یک نام وجود دارد: نام ملت ایران. نام جاوید وطن، صبح امید وطن. و فقط یک حقیقت: عشق به تک تک فرزندان ایران. در لس آنجلس نزدیک به کانادا و دور از وطن، شهری که از 47 سال پیش اولین دژ ایرانیان مهاجر برای دفاع از ایران و فرهنگش بوده، جامعه ایرانی دیروز یک پارچه ایستاد. همان ایرانی هایی که دهه‌ها نگهبان پرچم شیر و خورشید بودند، امروز دوباره کنار فرزندان میهن ایستادند و صدایی که در آن جمع پیچید، صدای یکی از اسطوره‌های ورزش ایران بود، کسی که از همه چیزش گذشت و پای ملتش ایستاد. به نام ایران. لس آنجلسی ها با لقبی که سزاوارش است از او استقبال کردند. و اینجا لندن است، حضور بی سابقه ایرانیان مهاجر. برای لندن نشینان این حجم از شوق، این همدلی و این خشم همه بی سابقه است. ما ایرانی ها چه داخل و چه در خارج دیگر آدم‌های سابق نخواهیم شد. در این چند روز هزاران خواهر و برادر، دوست و هممیهن را از دست دادیم. خیابان‌های لندن روزهاست به همین خاطر در تسخیر ایرانی هاست. آنقدر که حتی سیاستمداران بریتانیایی به تجمع‌های ما می‌آیند تا صدای ما را بشنوند. ایرانیان مهاجری که در جوامع میزبان موفقند، ادغام شدند، خدمت می‌کنند، به فرهنگ میزبان احترام می‌گذارند و در عین حال ایرانی ماندند. و این ایرانی ماندن یک دلیل دارد: ما ایرانی ها از هر کجای ایران که باشیم، از اهواز تا کرمانشاهان، از تبریز تا مشهد، از رشت تا زابل، از بوشهر تا ساری، از شیراز تا سنقر و هر چند سال که دور از وطن باشیم، باز ایرانی میمانیم. نه چنگیز مغول، نه سعد ابی وقاص، نه تاتار و نه ملا نتوانست ما را از ایرانی بودن تهی کند. برای همین است که امروز در پاریس، برلین، هامبورگ، کلن، فلورانس، آمستردام، کوپنهاگ و ده‌ها شهر دیگر ایرانی ها صف کشیدند و به خیابان آمدند تا به جهان بگویند
ما ملتی متمدن با تاریخی کهن هستیم که گرفتار جانیان شده ایم. آمدن بگویند ما دوستدار زندگی و سازندگی هستیم، باورمند به حقوق بشر و آزادی. ما هم می‌خواهیم زندگی کنیم، اما فرزندانمان، پاره‌های وجودمان در داخل ایران در حال سلاخی شدن به دست حکومتی از جنس داعش و نازی‌ها هستند. و اما مهمترین پیام راهپیمایی‌های پرشور ایرانیان مهاجر نه برای جهان بلکه برای داخل ایران است. برای شما در خراسان و آذربایجان، در تهران و مازندران، در مرکزی و لرستان، در ایلام و گیلان، در گوشه گوشه ایران. این که ما ایرانیان مهاجر به شما بگوییم درد تیرهایی را که به شما شلیک می شود از کیلومترها دورتر با تمام وجود حس می کنیم. این که یادتان باشد ما یکی هستیم. این که اگر عالم و آدم هم تنهایتان بگذارند، ما تنهایتان نمی گذاریم. ما خود شماییم. ما تا آخر پای شما ایستاده ایم. برای آزادی ایران، برای زندگی، برای آینده، برای شما. ما هم مثل خود شما برای همه اینها از همه چیزمان هم می‌گذریم.